با سلام و درود به شما. با 24مین آپوزیت در خدمت شما هستم. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اطلاع رسانی تهیه میشه. در هفته گذشته سال میلادی تغییر کرد و 1 سال به جلو رفت. اما چه سال تحویل بشه چه تحویل نشه، اخبار همیشه در جریان هستند و در هفته گذشته اتفاقات جالبی در ایران رخ داد. بزرگداشت سالگرد 9 دی حماسه بصیرت که بسیاری از مقامات به این مناسبت سخنها راندند، از جمله علی مطهری که سخنان اون در مجلس به نوعی خشم حاکمیت رو برانگیخت. سکوت معنادار آقای بزرگ در این روزها و فرستادن یکی از سخنگویان بیت به صدا و سیما برای اظهار نظر در مورد فتنه و چیزهای دیگه و خبر دستگیری بابک زنجانی از جمله موضوعاتی است که در برنامه این هفته به اون خواهیم پرداخت. بله، هفته گذشته سالگرد، یعنی ببخشید 4مین سالگرد حماسه 9 دی بود. برای همینم از آیات عظام تا فرماندهان نظامی همه در تجلیل از این حماسه سخنها راندند و کلا صدا و سیما و تمام نهادهای خبری نظام مقدس برای بزرگنمایی این حادثه هر چه توان داشتند ریختن روی میز. در آستانه 4مین سالگرد حماسه 9 دی خبرنگارای واحد مرکزی خبر از آرشیو تصاویری رو بیرون کشیدن که نشون میده بصیرت مردم چطور فتنه دشمنان انقلاب رو برملا کرده. نهم دی ماه 88 چرا در تاریخ انقلاب جاودانه شد؟ برای پاسخ دقیق‌تر به این سوال 3 روز به عقب برمیگردیم. این 6 نفر الان میخوان به شما یادآوری کنن که ساندیس چه معجزه‌ای میکنه. بابا همکاران عزیز من در صدا و سیمای ملی، یه خورده خلاق‌تر باشین. آخه این چه طرز گزارش تهیه کردنه؟ 6 نفری اونجوری جمیز باندی لباس پوشیدین، یکی عینک آفتابی زده، 3 نفر اینور 3 نفر اونور، اینجوری وسط خیابون راه میرین، سوالای کلیشه‌ای طرح میکنین. خب یه کار جدید بکنین. بگذاریم. اما حالا چرا امسال این مراسم یه دفعه اینقدر مهم شد؟ چرا مثلا پارسال سالگرد این حماسه هیچ پوشش خبری نگرفت یا اینجوری پوشش نگرفت؟ چون امسال یک زمزمه هایی راجع به رفع حصر به گوش میرسه. زمزمه هایی که صداش به مجلس شورای انقلاب اسلامی یا همون مجلس نمایندگان در خیابان بهارستان هم شنیده میشه. سال روز 9 دی ماه سال 88 را گرامی می‌دارم. در این روز راهپیمایی خودجوش اقشار مختلف ملت ایران، اهم از هواداران کاندیدای پیروز و معترضان به نتیجه انتخابات، نشانه رشد اجتماعی و سیاسی ملت ایران بود. مطهری بعد از این مقدمه قابل تأمل از اینکه کلمه فتنه همچنان بر سر زبون هاست اظهار ناراحتی کرد و با انتقاد از دستگاه قضا رأفت نظام اسلامی در مورد سران فتنه رو فاقد وجاهت قانونی دونست که این سخنان واکنش‌های از این دست در پی داشت در مجلس. آیا ما باید فراموش کنیم کسانی که حرمت عاشورای حسین را پاس نداشتند؟ آیا قابل فراموشی است جرم کسانی که مسجد رو به آتش کشیدند؟ آیا قابل فراموشی است؟ آیا قابل فراموشی است؟ آیا قابل فراموشی است؟ آیا که ایشون 100 تا آیای دیگه از این دست هم آوردند و در نهایت آقای باهنر نایب رئیس مجلس در پاسخ به این نطق آقای مطهری فرمودند در رسیدگی کردن و رسیدگی نکردن به پرونده متهمین فتنه 88 در حد اکثر امکان رأفت اسلامی تا بها رعایت شده. کمرنگ کردن این خیانت و فتنه از طرفی و فراموش نمودن حماسه بزرگ 9 دی خوابی است که انشاءالله تعبیر نخواهد شد. انشاءالله تعبیر نخواهد شد. این معنیش اینه که خود حاکمیت هم تردید داره در تعبیر نشدن این خواب. یعنی شاید هم تعبیر بشه اگه همینجوری پیش بره. اما حالا مگه آقای مطهری چی گفت که این واکنش ها رو در پی داشت؟ از اونجایی که صدا و سیمای ملی در نظام مقدس خیلی ملیه و با مردم ایران خیلی رو راسته، 99% از سخنان آقای علی مطهری در این نطق که در جلسه علنی مجلس بود رو پخش نکردن. همینجوری
چون احتمالاً ضرورتی ندیدن، برنامه‌های بهتر داشتن. اما از اونجایی که اپوزیت با هدف اطلاع رسانی تهیه میشه، به سراغ وبسایت آقای علی مطهری رفته و بخش‌هایی از این سخنرانی رو انتخاب کرده که در اینجا برای شما پخش میشه. آقای علی مطهری در نطق میان دستور خود در روز 8 دی گفت: جای تأسف است که پس از گذشت 4 سال از آن ماجرا هنوز مسئله فتنه حل نشده و ورد زبان هاست. بهتر است رئیس محترم قوه قضاییه به جای شعار دادن درباره فتنه به حل آن بپردازد و حل آن مستلزم یک قوه قضاییه مستقل است، نه قوه‌ای که از این نهاد آن دفتر و از دستگاه‌های امنیتی و اطلاعاتی تأثیر بپذیرد. قوه قضاییه مستقل قوه‌ای است که بتواند همه مقامات کشور را بدون استثناء در موارد لازم به دادگاه بکشاند و حکم عادلانه صادر کند. این در حالی است که قوه قضاییه ما پس از گذشت بیش از 4 سال هنوز نتوانسته تکلیف معاون اول رئیس جمهور سابق را در پرونده بیمه ایران مشخص کند. این راه حل که آقایان موسوی و کروبی باید توبه و عذرخواهی کنند تا مسئله تمام شود به نتیجه نمیرسد، چون آنها اگرچه ممکن است به برخی خطاهای خود اعتراف کنند، اما مجرم اصلی را طرف مقابل می‌دانند. توبه و عذرخواهی باید به اختیار و میل قلبی باشد. بارها گفتم که اگر قرار بر گذشت طرفین از تخلفات یکدیگر نیست، تنها راه پایان دادن به فتنه سال 88 محاکمه علنی و همزمان آقایان موسوی، کروبی و احمدی نژاد است، بدون آنکه اتهامات آنها را در یک حد بدانم. تا زمانی که یک طرف قضیه حق سخن گفتن و دفاع از خود نداشته باشد و طرف دیگر هرچه می‌خواهد اتهام می‌زند و تحلیل می‌کند، این بحران حل نخواهد شد. این 3 نفر را که یکی هیزم فتنه را آورد و 2 تای دیگر آن را شعله‌ور کردند، محاکمه علنی کنید تا حقیقت ماجرا برای مردم آشکار شود. آنگاه هر حکمی صادر شود کسی اعتراض نخواهد داشت. حصر خانگی طولانی مدت بدون محاکمه توجیه قانونی و شرعی ندارد. احکام سختگیرانی زندانیان سیاسی سال 88 نیز مطلب دیگری است که قوه قضاییه باید پاسخگو باشد. آیا این احکام توسط قضات عادل و مستقل صادر شده است یا قضاتی که تحت فرمان بازجوها و عناصر اطلاعاتی بودند؟ بسیاری از این احکام در دوره مدیریت قبلی قوه قضاییه و در فضای احساسی سال 88 صادر شده است، لذا نیاز به بازبینی دارد. رئیس قوه قضاییه پاسخ دهد که مثلا جرم آقایان مصطفی تاجزاده و بهزاد نووی غیر از انتقاد به نظام چه بوده است؟ از اون طرف صدا و سیما که خیلی در تلاش برای ساختن برنامه‌های پرباره، مخصوصا در این روزها، این گزارش رو وسط اخبار 20 پخش کرد. امروز میخوایم بریم در بین مردم و بخشی از یک ضرب المثل رو از مردم سوال کنیم. گیرم پدر تو بود فاضل، به شما چه حاصل؟ گیرم فضل تو بود پدر تو شد حاصل. گیرم پدر تو بود فاضل، از فضل پدر تو را چه حاصل؟ یعنی چی؟ یعنی گیریم که پدرت عالم و دانا بود، به تو چه ربطی داره که بخوای از اسم اون سوء استفاده کنی؟ و بچه فلانی باش. یعنی که شما خودتو چرا وصل میکنی به پدرت که دانشمند بود فلان بود، اون هر چی داشت واسه خودش داشت. تو خودت چی داری امروز که ارائه بکنی برای خدمت به جامعه؟ بله، تو خودت چی داری امروز ارائه بکنی آقای مطهری؟ نظام مقدس پسر خود بنیانگذار انقلاب یا همون امام راحل رو هم به مرگ طبیعی فوتشون کردن، چه برسه به علی مطهری که پدرش از یاران امام راحل بود. اصلا چرا راه دور بریم؟ 2 تا از یاران شفیق امام راحل الان در حصرن. خلاصه این جناح داره به اون یکی جناح یه پیام‌هایی میده، اما اینجا من به پسر آقای بزرگ و پسر آقای واعظ طبسی و چند تا از پسرهای دیگه توصیه میکنم که این گزارش رو زیاد به خودشون نگیرن. ولی در تمام این مراسم با عظمت حماسه 9 دی و در میان تمامی اظهار نظرهایی که این طرف و اون طرف میشد، جای یک نفر خالی بود. بله، ایشون که خودشون از نظریه پردازان این حماسه 9 دی بودند، هیچ خبری ازشون نیست.
یعنی کلا الان یه 24-5 روزی میشه که خبری از ایشون نیست. همون 24-5 روز پیش هم که صحبت کردن، صحبتاشون از گرگم به هوا و اسباب بازی فراتر نرفت و در حقیقت آخرین سخنرانی سیاسی اعتقادی ایشون مربوط میشه به 44-5 روز پیش که در نوع خودش کم نظیره. ولی خب به هر حال نقطه نظرات ایشون باید یه جوری به گوش آحاد ملت برسه. بدین جهت یکی از سخنگویان مخلص بیت که نزدیکی خاصی هم با آقا داره این مسئولیت رو به عهده گرفت و به صدا و سیمای ملی اومد تا در یک مصاحبه کاملا هماهنگ نشده به سوالات چالشی یکی از خبرنگاران حرفه‌ای صدا و سیما پاسخ بده. ایشون در اولین اظهار نظرشون راجع به حوادث سال 88 فرمودند این یک کودتای تمام عیار بود. ولی اصولا مردم که کودتا نمی‌کنن. معمولا نیروهای نظامی کودتا می‌کنن. ولی حالا چرا نظام مقدس کودتا کرد؟ اونهایی که در این فتنه بودن در صدد بودن نظام اسلامی رو ساقط کنند و یک نظام سکولار با ماهیت دیکتاتوری و نمای دموکراسی ایجاد کنند. بله، حکومت هم که سکولار بشه مقام معظم رهبری تمام قدرتشون و تا حدودی ثروتشون رو از دست میدن. پس نباید چنین اتفاقی بیفته به هر قیمتی. اما برای این کار نیاز به یک توجیه هست. یک انحراف فکری ما رو به رفتار منافقانه میرسانه که کودتا از انواعش هست و ما رو به خروج بر علیه حکومت مشروع هدایت میکنه که عیار مشروعیت اون حکومت رو هم خود اون حکومت تعیین میکنه. در این فتنه انحراف فکری وجود داشت. این انحراف فکری از قبل از این انتخابات از دوره اصلاحات شروع شد. متوجه شدین؟ انحراف از اون موقع شروع شد. چطور؟ گروه پیدا شدن معتقد شدن اسلام دین حوزه خصوصی است. حکومت با سکولار باشه. اینو به اسم روشنفکری، نواندیشی دینی و از این جور پوشش های شکلاتی در واقع نشخوار هزار بار جویده لیبرالیسم غربی بود. تحویل ما به عنوان مدرنیته میدادن. پوشش شکلاتی، نشخوار هزار بار جویده، این چه طرز اظهار نظر کردنه تو صدا و سیمای ملی که همین مردم دارن میبینن؟ بگذاریم. پس اگر کسی پیدا بشه بگه در امور خصوصی مردم به اسم دین نباید دخالت کرد، منحرف شده از حکومت مشروع که میگه باید در امور خصوصی مردم به اسم دین دخالت کرد. خروج بر علیه نظام مشروع این در قوانین اسلام و در احکام اسلامی مصداق بغیه و از گناهان بزرگ و تنبیهات و مجازات های سنگین داره. بله، مجازات های سنگین داره. احتمالاً یزید هم با استناد به همین قانون دستور داد سر امام حسین ببرن. استالین و هیتلر هم از این بغی خبر داشتن و با استناد به بغی میلیون ها نفر رو کشتن. خلاصه اینکه هیچ حکومت و نظامی خودشون نامشروع نمیدونه و تمام حکومت های دیکتاتوری همین قانون رو دارن، از کمونیستش تا اسلامیش. ایشون در طول این مصاحبه چند تا دروغ شاخدار هم گفتن. اما نظام ما در برخورد با این فتنه چیکار کرد؟ حدود 10-11 شهید که از نیروهای انتظامی ما بودن. 10-11 شهید از نیروهای انتظامی شما بودن. 7-8 نفر از مردم بیگناه تو خیابون، کسانی که در خیابون بودن. یعنی اون 7-8 تایی هم که خودتون میگین از مردم بیگناه بودن و کشته شدن، از معترضین نبودن. همینجوری 7-8 تا مردم بیگناه خودشون کشته شدن، 10-11 هم نیروی انتظامی کشته شدن. معلوم نیست خلاصه کی اینا رو کشته. اصلا با این مدیریت خودش مدیریت بسیار عجیبی، شگفت انگیزه که همچه فتنه ای رو با این مقدار صبر و حوصله باش برخورد کرد. واقعا این شگفت انگیزه که شما با تمام تعالیم اسلامی که دیدین به این راحتی میتونین دروغ بگین. در ادامه آقای محمد جواد لاریجانی این بحث فتنه رو وصل کرد به سیاست خارجه، مذاکره و تحریم ها که باید تحملشون بکنیم و خلاصه یه جورایی عملکرد مذاکره کنندگان رو زیر سوال برد. ما باید در مقابل اینا مثل کوه بایستیم. مثلا من با این اصطلاح برد مشکل دارم. برد نداریم.
یک قدم هم بهش نمیدیم. بعد با چه روشی میخوایم این کار رو انجام بدیم؟ این خودش یک نوع دیپلماسی میخواد. یک ژانر از دیپلماسی است که متداول نیست. یه دیپلماسی ویژه انقلاب ماست که با همین ژانر دیپلماسی انقلاب اسلامی شما که متداولم نیست 35 سال ما الان تحریم هستیم و در شرایط جنگی و فوق‌العاده زندگی میکنیم. گذرنامه‌مون جزء بی‌ارزش‌ترین گذرنامه‌های جهانه. تمام اجناس رو باید به قیمت 4 لا پهنا بخریم. پولهامون در کشورهای مختلف جهان بلوکه شده و دوستامون هم به کشورهای دیکتاتوری مثل چین و روسیه و کره شمالی و سوریه محدود میشن. دوستای منطقه‌ایمون هم شامل حزب الله و حماس شدن. بله ما رکورد زدیم. اما خبر بعدی مربوط میشه به خبر بازداشت میلیاردر معروف ایرانی بابک زنجانی و پاسخ دادستان کل کشور به خبرنگاران در این مورد. امروز بعد از ظهر بازپرس ایشون را به لحاظ اینکه از دسترس خارج نشند و یا احتمالاً فرار نکنند و مخفی نشند ایشون را بازداشت کردند و الان در اختیار بازپرس و بازداشت هستش. آیا در حال حاضر حالا با توجه به مفاد پرونده ممکنه که به موارد اتهامی بابک زنجانی هم اشاره کنید؟ اجمالاً اتهام ایشون اتهام مالی است، ولی از بیان جزئیات اون چون که در مرحله تحقیقات مقدماتی است معذور هستم و قانون اجازه به من نمیده. چقدر واقعا نظام مقدس به فکر آبروی شهروندانه. واقعا مثال زدنی است. این رو هم فقط حضور شما اعلام کنم مدتیه که پرونده این دلال نفتی در خصوص پرداخت نکردن بدهی 2 میلیارد و 60 میلیون یورویی به وزارت نفت و پولشویی و رشوه در کمیسیون اصل 90 مجلس مطرحه. اینقدر این واکنش دادستان کل کشور در لاپوشونی تابلو بود که خود خبرنگار مجبور شد معذوریت رو کنار بذاره و دلایل دستگیری بابک زنجانی رو بگه که البته ایشون هم بدهی 17 میلیارد دلاری بابک زنجانی به تامین اجتماعی و دست داشتن بابک زنجانی در پولشویی 87 میلیارد یورویی در ترکیه رو از قلم انداختن. اما بنا به تحقیقاتی که اپوزیت تا اینجای کار داشته هیچ اثری از آثار آقای بابک زنجانی در اوین پیدا نشده. یعنی اصولاً بندی به اسم بند 241 در زندان اوین نزد کسانی که در زندان اوین زندانی کشیدن تا حدودی ناشناسه و به نظر میرسه این بیشتر خبر بازداشت بوده تا خود بازداشت. در هفته گذشته چندین گزارش پیاپی از دستگیری سارقان و زورگیران خیابونی پخش شد. روز شلوغ آگاهی تهران. آگاهی تهران اموال مسروقه، سارقان و زورگیران، مالباختگان و دادستان کل کشور در پی احقاق حقوق مردم. ساعت 12:30 با قمه حمله کردن. خب این انصاف با قمه به سارقی که از بس سرقت کرده بود چیزی یادش نمی آمد. اینقدر دزدی زیاده که یادت اصلا دزدی چیزی یاده مگه من چند فقره سرقت کردم. گذشته از اینکه این نوع گزارشات بیشتر مصرف تبلیغاتی داره تا خبررسانی، اما اینجور گزارشات حاوی یک نکات دیگه‌ای هم هستن. این گزارشات که هر چند وقت یک بار نظیرش رو می‌بینیم حاوی این نکته است که این جوانانی که امروز به جرم اراذل اوباش زورگیر یا دزد دستگیر میشن تا دیروز کنار خیابون‌ها برای فروش آدامس یا گل به مردم التماس می‌کردن و هیچ کس به داد اونها نرسیده. در نظام مقدس که قصد داره الگوی همه کشورهای دنیا باشه اینقدر بی‌عدالتی؟ نظامی که قول بهبود زندگی معنوی مردم علاوه بر زندگی مادیشون رو میداد امروز در عرصه سیاسی طوری غرق در فساد مالیه که پوشوندن خبرهای اون از عهده مطبوعات تحت کنترل خود نظام مقدس هم غیر ممکنه و در عرصه اجتماعی فقر مردم عادی رو وادار به تن دادن هر کاری کرده. اخلاق از جامعه تحت مدیریت نظام مقدس طوری رخت بربسته که راستگویی معادل خنگی و صداقت برابر با بی‌عرضگی شده. با تشکر از دوستان در تلویزیون اندیشه، شمایی که تا الان بیننده برنامه بودین و شمایی که در فضای مجازی من رو مورد لطف خودتون قرار میدین.
کسانی که مایل هستن آگهیاشون در خلال این برنامه از تلویزیون اندیشه پخش بشه میتونن از طریق صفحه فیسبوک برنامه یا تلویزیون اندیشه با من تماس بگیرن. تا دیداری دیگر، شب و روزتون خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.